Hello. سلام. We are back with Jesus traveling to a town called Capernaum. برگشتیم با داستان عیسی که داره به شهری به اسم کفرناهم سفر میکنه. This was a town him and his disciples often went to because many of them were from there. این شهری بوده کفرناهم که اغلب میرفتن به اونجا چون اکثر شاگرداش اهل کفرناهم بودن. And there's a strange incident that happens. و اونجا یه واقعی عجیبی اتفاق میفته. So we'll read it in Matthew chapter 17. قرار این داستان رو در متی باب 17 با هم بخونیم، صفحه 1278. And first of all, verse 24. آیه 24 باب 17 رو میخونیم. پس از آن که عیسی و شاگردانش به کفرناهم رسیدند، مأموران اخذ مالیات 2 درهم نزد پطرس آمدند و گفتند: آیا استاد شما مالیات معبد را نمی‌پردازد؟ So they arrive there and some of the collectors of a temple tax come to Peter. پس میرسن به اونجا و یه سری از اون مأمورایی که معمولاً مالیات معبد رو میگرفتن میان پیش پطرس. And this was a tax at the time. It wasn't a biblical tax, but it was a tax that they did with the temple at the time. این مالیاتی هم که داریم در موردش صحبت میکنیم مالیاتی نیست که کتاب مقدس به ما گفته باشه، چیزی که خودشون درست کرده بودن و برای معبد این پول رو میگرفتن. And they charged this amount, which it was the equivalent for each person every year of 2 days worth of work. پولی هم که ازشون میگرفتن برابر بود با درآمد کار 2 روزشون. And they come up to Peter and say, doesn't your master pay the temple tax? میان پیش پطرس و بهش میگن که آیا استاد تو، معلم تو مالیاتش رو میپردازه؟ Now, Peter technically doesn't know whether Jesus does or not. خب پطرس در حقیقت نمیدونه که آیا عیسی مالیات میده یا نه. But look at the very first part of verse 25. ولی ببینید تیکه اول آیه 25 رو او پاسخ داد البته که میپردازد. So he says straight away, yes he does. پس یعنی بلافاصله گفت آره میپردازه. He answers on Jesus' behalf. از طرف عیسی این جواب رو میده. And then he talks to Jesus a bit later. و بعد میره پیش عیسی و با عیسی صحبت میکنه. The rest of verse 25. باقی آیه 25 رو میخونیم. چون پطرس به خانه درآمد، پیش از آنکه چیزی بگوید عیسی به او گفت: ای شمعون، پادشاهان جهان از چه کسانی باج و خراج میگیرند؟ از فرزندان خود یا از بیگانگان؟ چه میگویی؟ Now you can tell Jesus is not completely happy with what Peter said. اینجا میتونیم متوجه بشیم که عیسی خوشنود نیست از جوابی که پطرس بهشون داده بود. It says when Peter came into the house, Jesus was the first to speak. So Jesus opens the conversation. پس وقتی یعنی پطرس رسید، عیسی بود که اول میره و سر صحبت رو باز میکنه و بهش در مورد این موضوع میگه. And whether he just knew what Peter had said or whether he overheard it, he wanted to talk to Peter about it. حالا به هر حال یا میدونسته که پطرس چی گفته یا شنیده بوده، به هر حال میخواسته بره با پطرس در مورد این موضوع حرف بزنه. And he says, I want you to think, Peter. به پطرس میگه که میخوام فکر کنی به این موضوع. But he doesn't call him Peter, he calls him Simon. ولی پطرس صداش نمیکنه، بهش میگه شمعون. And that's how we know Peter hasn't done the right thing. و اینجاست که متوجه میشیم پطرس کار درست رو انجام نداده. Because Simon was his old name, and whenever Jesus calls him Simon, it usually means he's done something wrong or Jesus is warning him. چون شمعون اسم قدیمی پطرس بوده، هر وقتی هم که عیسی با اسم قدیمی پطرس اون رو خطاب میکرده و شمعون صداش میکرده، نشون میده که یک کار اشتباهی کرده یا داره بهش هشداری میده. So he asks him a question. پس ازش یه سوال میپرسه. He says, think about the kings who rule in the earth. ازش میپرسه، بهش میگه که به پادشاهایی که روی این زمین حکمرانی میکنن فکر کن. He says, who do they take tax from? Do they take it from their children or from the people in their kingdom? ازش میپرسه که این پادشاههای زمینی از کی مالیات میگیرن؟ از بچه‌های خودشون یا از آدمای بیگانه دیگه؟ And of course, we know that in that world, rulers never taxed their children. It was the people who paid the taxes. خب مطمئنا میدونیم هیچ کدوم از اون فرمانروا از بچه‌های خودشون مالیات نمیگرفتن، از باقی آدما میگرفتن. And Peter knows this if we look at the first part of verse 26. پطرس هم دقیقاً میدونه این جواب چیه و تو آیه 26 تیکه اول همین رو میخونیم. پطرس جواب داد از بیگانگان. Peter says, well, they take it from others. پطرس دقیقاً همین جواب میده، میگه مطمئنا از بقیه، از بیگانه ها مالیات میگیرن. And Jesus agrees.
عیسی هم موافقت میکنه. عیسی به او گفت پس فرزندان معافند. Jesus says, yep, absolutely. They don't take it from their own children. پس عیسی هم تایید میکنه، میگه دقیقاً درسته. هیچ کدومشون از بچهای خودشون مالیات نمیگیرن. So what's this all about? برای چی اینا رو داره میگه؟ Well, who was the real king of Israel, the king of the temple? It was, of course, God. پادشاه اصلی اسرائیل کی بود اصلا؟ کسی که پادشاه اصلی اسرائیل و معبد بود. خب مطمئناً خود خدا بوده. And who was God's son? It was Jesus. و پسر خدا کی بود؟ خود عیسی مسیح بود. Now, this wasn't a biblical tax anyway. This wasn't something God commanded that everyone had to give to the temple. همونطوری که گفتیم این مالیات چیزی نبوده که بر مبنای کتاب مقدس باشه، خدا به مردم گفته باشه باید این پول رو به معبد بدید. This was something the rulers were doing. بلکه یک قانونی بوده که اون حکمران‌ها فرمانروای اون موقع درست کرده بودن. And Jesus says, well, I am the son of the true ruler God, so I'm exempt from the tax. پس اینجا هم عیسی میگه من پسر خدا هستم که پادشاه و حاکم حقیقی هستش، پس من معافم از مالیات دادن. Now, is Jesus really that worried about having to pay a bit of money? آیا واقعا عیسی اینقدر نگران این بوده که بخواد یه مقدار پول بابت مالیات بده یا نه؟ That's not why he's questioning Simon and why he thinks Simon has done something wrong. مشکل عیسی این نبوده، این مالیات نبوده و به این خاطر نبوده که داره اینجا از شمعون سوال میپرسه و فکر میکنه که کاری که کرده اشتباهه. It's because the way Simon Peter said this and said that Jesus did pay the tax, he was almost bringing Jesus down to everyone else's level. بلکه مشکل اون مدل جواب دادن شمعون پطرس بود که جوری حرف زده بود که انگار مقام عیسی رو آورده بود پایین و با آدمای زمینی یکیش کرده بود. But in this matter, Jesus was different, and that was so important that he was the Son of God. و میدونیم که عیسی مهم بود، متفاوت بود. میدونیم که عیسی پسر حقیقی خدا بوده. Remember, 2 or 3 talks ago, we saw that Peter was the one who said, "You are the Son of the living God." اگه یادتون باشه تو 2 یا 3 ویدئوی قبل از این خود پطرس به عیسی گفته بود که تو پسر خدا هستی. That was true, and Peter knew that. و این حقیقت هم داره و پطرس هم این حقیقت رو میدونسته. But by the way he answered this question, he's almost showing like he's not acting in line with that knowledge about Jesus being the Son of God. ولی مدلی که اینجا جواب میده به اون مأمورون با خراجگیر جوری جواب میده که جوابش با ایمانش و چیزی که به عیسی گفته بوده همخونی نداره. And Jesus isn't being hard, he's not nasty to Peter, but he's just saying, remember who I am. عیسی هم اینطور نبوده که بخواد باهاش خیلی بدرفتاری کنه یا سخت بگیره بهش، فقط داره جوری باش حرف میزنه که بهش که یادت باشه که من چه کسی هستم. He's saying, don't make me less than I am. بهش میگه که کاری نکن که من رو از اون چیزی که هستم کمتر کنی. He's not saying this because he's arrogant and he wants everyone to say, aren't you wonderful, Jesus? عیسی این قضیه رو به این خاطر نمیگه که متکبر بوده یا به این خاطر نمیگه که همه به عیسی نگاه کنن و بگن که تو چقدر فوق‌العاده‌ای و چه مقام بالایی داری. It is a truth that he is the Son of God. He is that important and exalted. این حقیقت داره که عیسی پسر خدا بوده و متعال و والا مقام بوده. And his disciples have to think of him in that way. و شاگردهاش هم باید با علم بر این موضوع هر کاری که میخوان بکنن انجام بدن. And when Peter said, yes, he pays the tax, Peter wasn't thinking of him as the exalted Son of God. وقتی هم که اونجا پطرس به اون مأمور میگه که بله سرور من مالیاتش رو میپردازه، جوابی که داده بر مبنای این نبوده که عیسی پسر خداست و به این قضیه فکر نمی‌کرده و اومده اونطوری جواب داده. If we start making Jesus less than he is, whether in our mind or by what we say, it's very bad. این خیلی بده که چه تو فکرمون چه تو کلاممون عیسی رو کمتر از اون چیزی که هست جلوه بدیم و حدش رو بیاریم پایین. In our mind, he has to be the most amazing and important thing. هممون باید عیسی رو توی ذهن خودمون، توی فکر خودمون به بهترین و والا مقام ترین شخص تبدیلش کنیم. When we talk about him, we have to talk about him as the true,
wonderful king. وقتی داریم مثلا در مورد عیسی صحبت میکنیم باید جوری در موردش صحبت کنیم که نشون بدیم عیسی اون پادشاه واقعی هستش. The way we behave has to be in line with our knowledge of him as the Son of God. و تمامی رفتارهامون هم باید در راستای علم بر این باشه که عیسی پسر خداست. If it's not, we just bring him down in our minds and in other people's minds. اگر اینطور رفتار نکنیم هم فکر خودمون توی افکار خودمون حد عیسی رو پایین میاریم و هم این نگرش رو در ذهن دیگران ایجاد میکنیم. And that's so disrespectful to him and God. و میدونیم که این یه بی احترامی بر نام عیسی و خدا هستش. And it will stop us obeying him as much because he won't be as great and important to us. و اینکه عیسی اگه تو ذهن ما مهم و بزرگ نباشه مطمئنا دیگه ازش اطاعت هم نمی‌کنیم. So that's why Jesus seems to make a big thing of this with Peter. پس واسه همین بوده که عیسی اینطوری اومده با پطرس برخورد کرده اینجا. He says, remember who I am and make sure you act in line with it. بهش میگه که یادت باشه که من چه کسی هستم و جوری هم رفتار کن که این موضوع در توی رفتارهات هم حتی نشون داده بشه. And let's just finish off with verse 27. بیاین آیه 27 رو هم بخونیم. اما برای اینکه ایشان را نرنجانیم به کناره دریا برو و قلابی بیانداز. نخستین ماهی را که گرفتی دهانش را بگشا. سکه‌ای 4 درهمی خواهی یافت. با آن سهم من و خودت را به ایشان بپرداز. So Jesus still pays the tax. پس با وجود این عیسی مالیاتش رو هم میپردازه. He doesn't just pay it for himself though, he pays it for himself and Peter. فقط هم مالیات خودش رو نپرداخت بلکه پولی که داد بابت مالیات خودش و پطرس بود. He does this miracle where Peter catches this fish and inside there's a miracle, there's this exactly the right coin for both of them. این معجزه رو انجام میده که پطرس بره یه ماهی بگیره و در دهان ماهی سکه‌ای باشه که دقیقاً برابر با مالیات عیسی و پطرس هستش. And look what Jesus says, let's do this so we don't offend them. و به پطرس میگه که بیا این کارو بکنیم تا اونها رو نرنجونیم. Jesus could have insisted and say, I'm not going to pay it because I am the Son of God. عیسی خیلی راحت میتونست بهشون بگه که من مالیات نمیپردازم چون من پسر خودم. But he didn't. He came down to the same level as everyone else and he paid that money for him and Peter. ولی این کار رو نکرد عیسی. عیسی خودش رو پایین کشید، خودش رو متواضع کرد و مثل آدمای دیگه رفتار کرد و مالیات خودش و پطرس رو پرداخت. He chose to do that. عیسی انتخاب کرد که این کار انجام بده. And of course, that's exactly what he did in his death. و دقیقاً در زمان مرگش هم همین کاری کرد. He willingly came down a level and became a servant. عیسی با خواست خودش مقامش رو پایین کشید و به یه خادم تبدیل شد. He didn't say, I'm not going to die. He said, I will willingly give my life. عیسی نگفت من نمیخوام بمیرم. گفتش که خودم با خواست و رضایت خودم زندگیمو فدا میکنم. And he gave it for him and the others in the same way he paid for himself and Peter. و زندگیش رو فدا کرد برای خودش و برای دیگران. همونطوری که اینجا مالیاتش خودش و مالیات دیگران رو پطرس رو داد. So another important lesson. پس یه درس دیگه میگیریم اینجا. Jesus was exalted and the Son of God. عیسی متعال، عیسی والا مقامه و پسر خداست. But he willingly took the lower position to serve us and die for us. ولی با خواست و اراده خودشه که مقام پایین رو برای خودش انتخاب میکنه و خودش رو به خادم دیگران تبدیل میکنه. We can't bring Jesus down. We should not minimize Jesus. ما آدم‌ها نمیتونیم مقام عیسی رو پایین بگیریم، نمیتونیم عیسی رو کوچیک جلوه بدیم. But Jesus, if he wanted to, could choose to make himself lower, and he did. ولی عیسی اگر خودش انتخاب کنه میتونه خودش رو پایین بکشه، میتونه مقام کمتری رو برای خودش انتخاب کنه. But now that Jesus is more exalted than he was here, now that he's immortal, we can never bring him down. الان که دیگه عیسی بیشتر از قبل متعاله، الان که دیگه فنا ناپذیر و زندگی ابدی رو داره، دیگه نمیتونیم به هیچ وجه عیسی رو پایین بکشیم. And Jesus won't be brought down. He will come back and rule the earth as king. و عیسی هم اینطور نیستش که بخواد مقامش پایین بیاد. عیسی پادشاهه و قراره به کل دنیا حکمرانی کنه. We get a wonderful insight into Jesus here. اینجا یک چیز خیلی فوق‌العاده از درون عیسی، از افکار عیسی دستمون میاد. He was the Son of God. He was worthy of all praise. اینکه عیسی پسر خدا بود، شایسته تمامی ستایش هاست. He was worthy of being at the top.
عیسی شایسته این بودش که در رأس باشه. But he willingly took the bottom position to die for us. ولی خودش با خواست قلبی خودش انتخاب کرد که پایین ترین مقام رو بر خودش انتخاب کنه و برای مردم بمیره و بره رو صلیب. So when he tells Peter not to bring him down, it's not him being arrogant. He just knows it's best for us to keep him as so important in our minds. پس وقتی به پطرس میگه که نباید مقام من رو پایین بیاری، به این خاطر نیستش که داره متکبرانه رفتار میکنه. به این خاطره که میدونه بهتر برای همه اینه که مقام عیسی رو حفظ کنیم توی زندگیمون. Thank you very much. ممنونیم که تماشا کردید.